الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران بسیار عزتمند، امروز هم میخواهم در بابت سلام دادن شعار مسلمان است به سمع شما به علم ناکافی خود از آیات‌های قرآن عظیم الشأن و از احادیث گوهربار جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم اندک به سمع شما برسانم و از همه شما عزیزان دل معذرت خواهی میکنم شاید در دوام صحبت از ما خطاگی سر بزند. از الله متعال خواهانی هستم که الله متعال صحبت‌های ما را خالی از ریا بگرداند. الله متعال چیز زیبا می‌فرماید در سوره نور: استعیذ بالله یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا و تسلموا علی اهلها. صدق الله العظیم. الله متعال در این سوره مبارکه، در این آیت، بر انسان‌هایی که ایمان دارد می‌فرماید: ای آن کسانی که ایمان دارید، لا تدخلوا بیوتا، داخل نشه با اون خانه که غیر بیوتکم، غیر خانه خودتون است، مثلا به خانه بیگناه داخل نشه، حتی تستأنس، حتی به شما که اجازت بتن داخل شدن. وقتی به شما اجازت داخل شدن در خانه که دادن، و تسلموا علی اهلها، به اهل اون خاندان چیکار کنه؟ سلام میدید. الله متعال میگه امروز افسوس که این سنت الهی از بین ما رفته است. امروز خریستیان داره وقتی که خانه یک خریستیان داخل شوه در او را تق تق میزنه و موج نمیگه، مقصد اول اذنید میپرسه و داخل شدن اجازت میپرسه، بعدا داخل میشه. لکن افسوس که ما مسلمان ها همین سنت گم کردگیم، در خانه یک برادر به اجازت او رفته داخل شدن میگیریم، حالا اینکه الله متعال ما و شما را چیکار میکنه؟ منت میگذاره که اول اجازت پرسه بعدا داخل شه. و در دیگر جای قرآن در همون سوره نور الله متعال با چیز زیبا میفرماید: استعیذ بالله فاذا دخلتم بیوتا فسلموا، هر وقت که به خانه داخل شدید سلام بده، علی انفسکم تحیه من عند الله مبارکا طیبه، به همدیگر میگه سلام کنید، سلام پر برکت و پاکی از جانب خداوند بدان پاداش داده میشوید. وقتی که انسانی که داخل میشود در همون خونه، به اهل همون خاندان چیکار کنه؟ سلام میگه به همدیگر. تو یک تحیتون من عند الله، یک تحیه است، یک تحفه از جانب الله مبارکا طیبه. الله به سبب این سلامی که شما به همدیگر میته، الله مهربان برکت نصرت در خاندان شما چیکار میکنه؟ زیاد میکنه، پاکیزگی را. به همین خاطر برادران عزیز کوشش کنید که در هر جا که داخل میشه این سنت الهی که سلام دادن به همدیگر هسته چیکار کنه؟ فراموش نکنه. همچنان از عبدالله بن عمرو بن عاص رضی الله عنه حدیث بیان میکنه: ان رجل سأل رسول الله صلی الله علیه و سلم ای الاسلام خیر؟ قال تطعم الطعام و تقرأ السلام علی من عرفت و من لم تعرف. متفق علیه. در این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان میشه یک انسان از پیامبر پرسید کدام اسلام بهتره؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت دادن طعام به مسلمان ها و افشا کردن سلام به کسی که میشناسی و کسی که نمیشناسی. و تقرأ السلام علی من عرفت و من لا تعرف، سلام میته کسی را که میشناسی و کسی را نمیشناسی. افسوس که امروز ما در جامعه کسی را بشناسیم او را سلام میدیم و کسایی را که نشناسیم او را سلام نمیدیم، حالا اینکه سنت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هر کسی که وقتی که میشناسیش مسلمانه باید چیکارش کنی؟ سلام بدی. همچنان ان ابی هریره رضی الله عنه ان نبی صلی الله علیه و سلم قال لما خلق الآدم علیه الصلاة و السلام. ابو هریره رضی الله عنه از جناب پیامبر روایت میکنه که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که خداوند حضرت آدم خلق کرد، قال اذهب فسلم على اولئک نفر من الملائکه، سینه حضرت آدم گفت برو با اون جمع ملائک چیکار که جلوسا فاستمع ما یحیینک فانها تحیتک و تحیت ذریتک، با اون جمع ملائکه که در اونجا نشسته هستند با اونها سلام بده که من بعد این سلام با ذریعه بین همدیگر می شود.
ذریتک. فقال السلام علیکم. وقتی حضرت آدم نزد اونها رفت با آنها چی گفت؟ السلام علیکم گفت. فقالو، در جوابش اون ملائکه چی گفتن؟ السلام علیکم و رحمت الله فزاده و رحمت الله. در جواب اونها گفتن السلام علیکم و رحمت الله، رحمت الله شه زیاد کردن. متفق علیه. به همین خاطر عزیزان دل کوشش کنه که این سنت الله مهربانه و هم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم کوشش کنه که در جامعه زیاد نه. علاوه خصوص وقتی که داخل میشه در خانه ها اولا اجازت پرسه. وقتی به شما اجازت که داد شما سلام بدید. وقتی که آداب سلام ما رعایت کردیم در خانه های مردم، من بعد فرزندای ما هم این سنت چیکار میکنن؟ برپا میکنن. افسوس که امروز همین سنت ما فراموش کردیم، به اجازت در خانه های همدیگر داخل میشیم. این خلق مسلمان نیست. حالا خلق مسلمان اجازت میپرسه و سلام میده. از الله متعال خواهان هستم که الله مهربان سلام دادن در بین همدیگر، محبت و شفقت در بین همدیگر نصیب و روزی گرداند. آمین.